آقا ماشین اگه جیغ‌جیغش اینجوریه تو معدنی دسترسی نداری به ترمزی، ماشین اونجا میمونه. جیغ‌جیغت هی ضعیف میشه، تون ریگلاژ میخواد. یه همچی فنری داره داخلش، ضعیف که میشه باعث میشه هی ریگلاژ رد میکنه و جیغ‌جیغ ترمز ضعیف میشه، هی باید تون بیای ریگلاژ کنی. اینو آزاد میکنی، کلا آزاد میشه. اینو در میاری، این پیداست خاره 4 تا هم پیچ 4 سویه 3-4 تا، اینا رو در میاری، هیچی توش نداره. یه دنده گرد دورش چرخیده، یه دونم سولاخی که یه اشمیل توشه، پشت اشمیل همچی چیزی هست. اینم مال گیر باکس مایله رو 10 چرخ این است کنم. اینو میندازی تو دل اون یکی فنره، قوی میشه، درست میشه. یا فنر جکش میاری، هر کاری میکنی. این باعث میشه که ترمز تون ریگلاژ بخواد. اگه به دردت خورد یه یادی از اموات خودت مام بکن. یا علی مدد.